سلام قدسیه. سلام عرض شد. اینجا چی کار میکنی؟ واسه چی اومدین اینجا؟ وقتی عروسمون بی سر و صدا بیزاره میره بیرون، این وظیفه ماست اونو برگردونیم. خیلی وظایف دیگه هم داشتین که انجامش ندادین. نکنی یادتون رفته اینا رو. ببین اگه بخوایم بزرگش کنیم نمیتونیم مشکل بچه‌ها رو حل کنیم. بهتره شما اول از پسرتون بپرسین که چرا کار به اینجا رسیده. بین زن و شوهر اگر حرف شک و بی‌اعتمادی پیش بیاد دیگه رابطه‌شون درست نمیشه. اینو هم شما خیلی خوب میدونین هم من. شما لطفاً الینا رو صدا بزنید. اون نمیاد. اگه اون الان بر نگرده بعدش هر اتفاقی بیفته مسئولیتش با خودشه. نمیخواد تو نگران این موضوع باشی. دختر من خیلی عاقله. وقتی از اون خونه بیرون میومد خوب میدونست که قرار دیگه نتیجهش چی بشه. ببینم شما این رفتار احمقانه‌شو قبول داری؟ اگه تو اینجوری فکر میکنی دختر من احمقه؟ باشه اینجوری فکر کن. شما یه بار الینا رو صدا بزنید. من اومدم. چی میخواین بگین؟ حاضر شو اومدیم ببریمت. چرا؟ دخترم بین زن و شوهر دعوا میشه ولی به این معنا نیست که اتفاقی که بین من و علی افتاده بهش دعوا نمیگم. تو برو خداتو شکر کن با وجود اون مسائل اومدیم دنبالت. شما برین شکر کنین که با وجود همه چی من بی سر و صدا از اون خونه اومدم بیرون. درست رفتار کن. اوه حواست به من رفتارت درست باشه. رفتار کنم؟ به به، در خونه از بیرون قفل بشه حرفی نیست. یه دونه نون تو خونه بهم ندن، این هم درسته. تو هر گوشه خونه حتی تو اتاقم دوربین نصب بشه واسه کنترلم. من نمیتونم با کسی حرف بزنم، نه پیش کسی برم، نه کسی به دیدنم بیاد. اگه من دختر بدی هستم چرا آمدین دنبالم؟ چون محافظ 24 ساعت و خدمتکارتون بودم واسه همین؟ باشه دخترم، الان که ناراحتی تو ریختی بیرون، پس به نظرم شما هر نظری دارین برای من فرقی نمیکنه. من فقط طلاق میخوام. پس طلاق میخوای؟ آره؟ که هر کاری دوست داری انجام بدی، که با شهزاد لاس بزنی یا 1000 تا کار دیگه. من طلاقت نمیدم الینا، فراموشش کن. اشکال نداره، گزینه های دیگه هم هست. گفتم که طلاقت نمیدم. این خواب و خیالام از کلت بکن بیرون، حسرتشو به دلت میذارم. بریم مامان. الینا بیا با هم بریم. مامان گفتم بیا بریم.